سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. با هم در این ویدیو 10 دلیل که باعث سردی بدن در پاها و دستها میشه رو بررسی میکنیم. سردی بدن آزاردهنده است و آیا میدانید چرا همیشه دستها یا پاهایتان سرد است و اکثر اوقات احساس سرما میکنید؟ اولیش اینه که شاید براتون سوال برانگیز باشه که چرا همیشه احساس سرما میکنید. این مشکل احتمالاً به دلیل کمخونی بروز میکنه. کمخونی زمانی اتفاق میفته که سلولهای قرمز به اندازه کافی در خون شما وجود نداشته باشند تا اکسیژن مورد نیاز بدن رو حمل کنند. این آرزه باعث خستگی، ضعف، سرگیجه و تنگی نفس میشه. کمخونی همچنین باعث سرد شدن بدن، به ویژه سرد شدن دست و پاها میشه. پزشک معمولاً علت مشکل رو تشخیص میده و تغییرات لازم در رژیم غذایی رو به شما توصیه میکنه و در صورت نیاز مکمل و دیگر روش‌های درمانی رو هم براتون تجویز خواهد کرد. دلیل دوم، سردی بدن ممکنه بر اثر کمکاری تیروئید باشه. کمکاری تیروئید زمانی رخ میده که غده تیروئید که در گردن شماست به اندازه کافی هورمون تیروئید تولید نمیکنه. کمکاری تیروئید باعث میشه که به شدت در مقابل سرما حساس بشید. به علاوه دیگر مشکلاتی که کمکاری تیروئید در پی خواهد داشت عبارتند از درد مفاصل، یبوست، خشکی پوست و افزایش سن. این نشانه ها ممکنه سالیان سال طول بکشه تا نمایان بشه. همچنین عوامل زیادی ممکنه باعث بروز کمکاری تیروئید بشه، از جمله بیماری یا درمان دیگر شرایط پزشکی. معمولا پزشک هورمون‌های ساخت انسان رو تجویز خواهد کرد تا جایگزین هورمونی شود که بدن تولید نمی‌کند. دلیل سوم، سردی بدن بر اثر بیماری رینیود هستش. بیماری رینیود باعث میشه که عروق خونی در دست‌های شما نسبت به سرما یا استرس واکنش نشان بده. در زمان حمله بیماری رینیوید که ممکنه چند دقیقه تا 1 ساعت طول بکشه، رگ‌های خونی تنگ میشن و خونرسانی محدود میشه. این مسئله باعث سردی و بی‌حسی انگشت‌های دست پا میشه و در نتیجه انگشت‌ها سفید یا آبی رنگ میشن. زمانی که خون به انگشت‌ها برمیگرده، انگشت‌ها سوزن و یا حتی دچار درد میشن. دارو به رفع علائم کمک میکنه و از آسیب دیدن بافت‌ها پیشگیری میکنه. در موارد شدید جراحی نیاز خواهد بود. دلیل چهارم، سردی بدن بر اثر بیماری کلیوی. دیابت و فشار خون بالا اغلب باعث بروز بیماری کلیوی میشه. تجمع بسیاری از مواد زائد در بدن افزایش پیدا میکنه، چرا که کلیه ها در امر تصفیه خون ضعیف عمل میکنند. این امر باعث کاهش دمای بدن و بروز مشکلات دیگری میکنه. بیماری کلیوی با کمخونی نیز در ارتباطه که باعث میشه حتی در هوای گرم هم احساس سرما کنند. و زمانی که بیماری کلیوی شما درمان میشه، مشکل قبل را نخواهید داشت. دلیل پنجم، سردی بدن بر اساس دیابت نوع 2. اگه به دیابت نوع 2 مبتلا باشید، ممکنه دچار کمخونی هم باشید و کلیه ها با گردش خون شما نیز دچار مشکل شود که تمام این عوامل باعث میشه احساس سرما کنید. آسیب عصبی ناشی از دیابت هم باعث احساس سرما میشه. کنترل قند خون همراه با تغییر در سبک زندگی و مصرف دارو به بهبود شرایط کمک خواهد کرد. دلیل ششم، سردی بدن بر اثر بیماری سرخک محیطی. این مشکل میشه که پلاکت های خون شریان ها رو تنگ میکنن و در نتیجه دریافت خون کافی در پاها و گاهی دستها سخت میشه. اگه یکی از پاها سردتر از پای دیگه باشه، به ویژه اگه مشکل سردی پا یا سردی پا با درد، بی‌حسی یا ضعف نیز همراهه، ممکنه نشانه های بیماری سرخک محیطی باشه. در صورت مشاهده هر یک از علائم بیان شده، بلافاصله به پزشک مراجعه کنید. تغییر در رژیم غذایی و ورزش کردن گاهی موثره، اما گاهی پزشک دارو و حتی جراحی رو برای درمان توصیه میکنه. دلیل هفتم، سردی بدن بر اثر بی‌اشتهایی عصبی یا آنورکسیا. این بیماری نوعی اختلال خوردنه که باعث میشه فرد مبتلا میزان کالری دریافتی خودش رو به شدت کاهش بده و فرد به شکل خطرناکی لاغر میشه.
کمبود بیش از حد چربی بدن باعث میشه فرد اکثر اوقات احساس سرما کنه، به ویژه در دست‌ها و پاهای خودش. این شرایط کشنده است. اگه فکر میکنید شما یا یکی از عزیزانتون به این بیماری مبتلا هستش، حتما به پزشک مراجعه کنید. دلیل هشتم، سردی بدن بر اثر آنفولانزا. عامل آنفولانزا ویروسی است که بر روی تمام بدن از جمله بینی، گلو و ریه ها تاثیر میذاره. در زمان ابتلا به آنفولانزا ممکنه همراه با سردرد، درد عضلانی، سرفه و ضعف، دچار تب شدید و لرز هم بشید. این شرایط میتونه خطرناک باشه، به ویژه برای بچه‌ها و بزرگسالان. برای حفظ سلامت خودتون بهتره سالانه واکسن آنفولانزا رو دریافت کنید. دلیل نهم، سردی بدن بر اثر نوروپاتی محیطی. اگه احساس سرما میکنید اما بدنتون سرد نیست، ممکنه دچار مشکل نوروپاتی محیطی شده باشید. نوروپاتی محیطی اغلب در انگشت‌های پا شروع میشه و به قسمت‌های بالای پا کشیده میشه. این مشکل زمانی رخ میده که بر اثر یه بیماری یا شرایط پزشکی عصب‌های شما دچار آسیب شده باشن. دیابت یکی از رایج‌ترین علل بروز نوروپاتی محیطی است. عوامل دیگری مانند عفونت، بیماری کلیوی یا کبد، عدم دریافت ویتامین کافی یا تماس با سموم شیمیایی نیز باعث بروز این مشکل میشه. دلیل دهم، کمبود ویتامین B12 هم میتونه باعث کمخونی بشه که کمخونی نیز باعث احساس سرما میشه. این ویتامین در مرغ، تخم مرغ و ماهی به مقدار فراوان وجود داره. برخی غذاها و غلات با این ویتامین غنی شده اند. به یاد داشته باشید که حتی غذاهای سرشار از ویتامین B12 را هم که بخورید، باز هم ممکنه دچار کمبود این ویتامین باشید. برخی افراد به خاطر بیماری یا مصرف دارو در جذب ویتامین B12 دچار مشکل هستند. اما برای درمان سردی بدن چه کارهایی رو میتونیم انجام بدیم؟ اگه احساس سرما در پاها، بدن و دستهای شما به دلیل یک شرایط پزشکی زمینه‌ای شکل نگرفته باشه، درمانهای خانگی میتونه برای گرم کردن پاها و دستهای خودتون مد نظر داشته باشید. ورزش منظم، این به بهبود گردش خون و گرم شدن پاها کمک شایانی میکنه. همینطور پوشیدن لباس گرم هست. گاهی اوقات پوشیدن یک جوراب ضخیم‌تر و پوشاندن پاها به درستی ممکنه تمام آن چیزی باشد که برای گرم کردن نیاز داشته باشید. ماساژ پا هست. ماساژ میتونه به بهبود گردش خون و افزایش جریان خون به پاها و گرم شدن اونها کمک بکنه. همینطور ترک سیگاره. نیکوتین ممکنه موجب ضعف در گردش خون بشه. از این رو ترک سیگار یا دیگر محصولات حاوی تنباکو میتونه مفید باشه. طبیعتاً گیاهانی که طبع گرمی دارن برای درمان سردی بدن عالی هستند. می توانید در قالب دمنوش از عصاره گیاهان سنبلتیب، گل گاو زبان، گیاه بهلیمو، بادرنجوه، بابونه، دارچ، زنجبیل و نعنا بهره مند بشید. برای تهیه دمنوش گیاهی میتونید به مدت 10 دقیقه گیاه مورد نظر رو در آب جوش قرار بدید و سپس عصاره اون رو میل کنید. به یاد داشته باشید که معمولاً یک قاشق چایخوری از هر نوع گیاه برای تهیه دمنوش کافی است. از نظر متخصصان طب سنتی علت اصلی احساس سرما، سرد مزاجی و رطوبت زیاد بدنه. بنابراین باید بیشتر به سراغ انواع چای گیاهی و مواد غذایی با طعم گرم و خشک بروید. از انواع چای گیاهی مناسب برای درمان سردی بدن میتوان به موارد زیر اشاره کرد: چای ریبوس، چای سبز، چای سفید و چای اولانگ. در کنار مصرف عرق جاد یا دمنوش رازیانه و آویشن هم به دلیل طبع گرم آن بسیار مؤثره. سعی کنید بیشتر مواد غذایی مثل عسل، خرما، انبه، نارگیل و موز مصرف کنید. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو با دیگران هم به اشتراک بگذارید، عضو کانال ما بشید و همینطور از ویدیوهای دیگر کانال ما هم دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.